السلام پرسیدم که آیا همچین روزی روز 9 ربیع روز عید هست نزد اهل بیت علیهم السلام؟ مولای ما حضرت امام هادی علیه السلام فرمودند و چه روزی بالاتر از این روز که در این روز خداوند متعال یکی از دشمنان اهل بیت علیهم السلام را هلاک فرمود و یکی از طواغیت و فراعنه این امت را به جهنم واصل فرمود. و در همچین روزی حذیفه یمان یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد شد و دید که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با برادرشان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام و دو نور عینشان امام مجتبی و حضرت سید الشهدا صلوات الله علیهم اجمعین تشریف فرما هستند و رسول خدا صلی الله علیه